اوکی دوستان، خوش آمدین. میخوایم دوباره امروز راجع به اینکه ذهن ما چجوری کار میکنه با هم صحبت کنیم. یکی از مهمترین چیزایی که بگم شاید اسمشو گذاشت عبادت، اینه که ذهن خودمون رو بشناسیم. برای اینکه هر چقدر ما ذهن خودمون رو بهتر بشناسیم، از زندگی بهره بیشتری میبریم. ذهن ما مثل یک کامپیوتر میمونه که ما اگه بلد نباشیم از این کامپیوتر استفاده های بیشتری ببریم، یا حتی همین تلفن آیفون یا این سمارت فون ها همین کار کامپیوتر انجام میدن. هزاران کار باهاش میشه کرد، ولی چون که ما نمیدونیم فقط ممکنه با ما یه تلفن ازش استفاده کنیم. زندگی ما هم همینه. وقتی که ما از ذهن خودمون زیاد آشنایی بهش نداریم، اون بهره رو که باید ازش ببریم نمیبریم، چون خیال میکنیم که خب این مغزه هستش و منم همه رو میشناسم و یه سری چیز بلدم و یه کارایی هم میکنم. در صورتی که وقتی که ذهنمون رو بشناسیم میفهمیم که ما باید معلم، استاد، رئیس مغزمون بشیم. به جای اینکه مغزمون به من بگه الان تو دلت هوس چی کرده، برو اونو بکن. ممکنه اون چیزی که من هوسشو میکنم برای من خوب نباشه، ولی چون که هوسشو کردم و نمیدونم که اختیارش در دست من هست، این کار رو انجام ندم. البته در دینمون یا در رسوممون خیلی چیزا رو به ما گفتن که اگر این کار رو بکنی، به بچه‌م یاد دادن، گفتن اگر این کار رو بکنی این بلا سرت میاد، پس این کار رو نکن. اونا خیلی علم عقب افتاده‌ای بود. یادتونه قدیما مثلا آدما با درشکه و اسب و اینا مسافرت میکردن، چون تکنولوژی هنوز پیشرفت نکرده بود. امروز که تکنولوژی پیشرفت کرده، با هواپیما میرن این برابر، سرعت نقل و انتقال خیلی سریعتر شده، چون که تکنولوژی پیشرفت کرده. کارهایی که ما انجام میدیم، مثلا هم تلفن‌های اسمارت فونو که تو خونه‌مونیم، عکس یه نفر میاد و ما مثلا عزیزانمون اونور دنیا باشن میتونیم نگاه کنیم، تصویرشون رو باشون حرف بزنیم. همونجور که تکنولوژی‌های دیگه پیشرفت کرده، تکنولوژی ذهن هم باید پیشرفت کنه که ما بدونیم چقدر ما میتونیم درست صحبت کنیم با مغزمون. تا حالا که ما تو زندگیمون هر جوری رفتار کردیم، به خاطر اون چیزایی بوده که ما رو ترسوندن یا با همون برخورد کردن. اونم دوباره یه روش خیلی ابتدایی بوده، یه روشی بوده که چون بهتر از اون نمیدونستن، فقط تونستن همون اندازه انجام بدن. ولی که حالا که ما میفهمیم که اگر من تکنولوژی ذهنم رو انجام بلد باشم، اگر چی کار کنم این ذهن من با من درست کار میکنه. یکی از چیزهایی که خیلی میتونه مفید باشه اینه که وقتی که با خودمون حرف میزنیم، باید خیلی مهربون باهاش حرف بزنیم، تهدیدش نکنیم. من اگر میخوام وزنم رو کم کنم، نباید بگم دیگه من وزنم زیاده، مریض میشم و پس باید وزنم رو کم کنم. من اگر اینو بگم، ترسوندم خودم رو ترسوندم. اما اگر و اثری که داره، میدونین چی میشه؟ تضاد درونی ایجاد میشه. چون که من یه چیزی رو میخوام، ولی اون چیزی که میخوام باید یه ترسی به خودم بدم که این چیزی که میخوام به دست بیارم تضاده. یعنی من در ترس یک احساس منفیه و انرژی آدم رو میگیره. وقتی که من میترسم یک کاری رو بکنم، انرژیم ازم میره. ولی وقتی که خودم رو تشویق میکنم، میگم اگر وزنمو کم کنم راحت‌تر میتونم بدوم، میتونم کار انجام بدم، انرژی بیشتره، سلامتم بهتره. دیدین وقتی که اینا رو به خودم میگم، به شعف میام. وقتی که من شعف بهم دست میده، سلامت‌تر میشم، چون هورمون شعف باعث سلامتی میشه. ولی این شعف باید از روی یک کار مثبت باشه. ممکنه من یک کار منفی هم بکنم بهم شعف دست بده، ولی وقتی من میتونم رفتار خودم رو ببینم، پس میتونم بگم این شعف مثبت، من خوبه برام، تا اینکه برم بگم سر یارو رو کلا بذارم، دیدی چقدر خوب سرش کلا گذاشتم و بهم هم شعف دست بده. اون شعف، چون ما در درونمون یه نفر رو داریم، همون در زمین ناخودآگاهمون، که همیشه کارهای ما رو نگاه میکنه. وقتی که ما یه کار غلط انجام میدیم، اون داره میبینه و قضاوت میکنه. حتی اگه یه نفر میره دزدی میکنه، هیچ کس هم نبینه، ولی اون کسی که توی ذهنشه میبینه که این داره اشتباه، داره کار غلطی میکنه، مال کس دیگر داره میبره.
که بهش میگن وجدان مثلا. خب وجدان ما داره میبینه، ممکنه که اونایی که دزدن دزدیشون رو انجام میدن، ولی که وجدانه دید، براش هم علامت گذاشت، چون تو کارت غلط بود، دزدیدی یا به این آدم ظلم کردی. این وجدانه میبینه، تو حساب مینویسه. تو حساب مینویسه منظورم یه حالتیه که میگم زبونی میگم که بتونه آدم متوجه بشه. وگرنه اینکه وقتی که وجدان آدم ببینه که ما یه کاری رو داریم میکنیم که به کس دیگه ای صدمه میخوره، این وجدانه یه جوری تلافیش سر ما در میاره. ناخودآگاه من چون دارم با ذهن ناخودآگاه راجع به خصائص ذهن ناخودآگاه با شما صحبت میکنم. ببینید اگه فکر کنیم که طبق معمول که من میکشم این مغز ما باشه، فرم فعالیت ذهنی ما باشه، قسمت پیشونیمون یا شعورمون یا مغز آگاهمون که ما داریم نگاه میکنیم در این قسمته. ولی که مغز ناخودآگاهمون یعنی ناخودآگاه که ما متوجه نیستیم ولی این داره اتوماتیکی انجام میده، وجدان هم یکی از چیزاشه، خصائصشه. می‌رخشید اونجا مغز ناخودآگاه شما نمیشه آگاه. مرسی، خیلی ممنون. مغز ناخودآگاه ما توش وجدان وجود داره و این وجدان وقتی که ما یه کاری رو خلاف، چون که اون طوری که ما ساخته شدیم، میگن یه هارد دیسک داره کامپیوتر هارد دیسک داره، یه سری برنامه‌های اصلی توی خود کامپیوتر هست. توی ذهن ما هم یک سری برنامه‌های اصلی هستش و یکی از اونها اینه که من باید با هم نوعانم مهربون باشم. حالا اگر که من از این هارد دیسک پامو میذارم بیرون و با هم نوع خودم نامهربون میشم، این ضمیر ناخودآگاه تیک نوت میکنه، یعنی متوجه میشه و به حساب من میذاره و از من انتقام میگیره. چون این ذهن ناخودآگاه اصلا منو به عنوان خودم نمیشناسه، من رو به عنوان گروه میشناسه. یعنی من به کسی، برای همینه که میگن وقتی یه نفر بهت ظلم کرد تو بهش نفرین نکن، چون این ذهن ناخودآگاه وقتی که نفرین منو میشناسه نمیفهمه که من دارم به اون نفرین میکنم یا اینکه من دارم به خودم نفرین میکنم. این نمیفهمه کدوم فرمان رو انجام بده برای من، به خاطر اینکه ذهن ناخودآگاه همه چیز رو در هم میبینه، بین من و دیگران فرق نمیدونه. پس اون ضمیر ناخودآگاه میگه که همه باید سالم باشن، کسی به کسی ظلم نکنه. نه تنها به انسان ها میگه ظلم نکنید، اون هارد دیسک کامپیوتر مغز ضمیر ناخودآگاه من، نه تنها میگه که به بشر ظلم نکنید، میگه به حیوانم ظلم نکنید. از کجا ما اینو میفهمیم؟ برای اینکه اگه نگاه کنیم ببینیم یه کسی داره یه حیوانی رو میزنه، قلب ما ناراحت میشه. این نشون میده که در درون همه ما یه فرمانی هست که حیوان نباید آزار ببینه. اونجوری میشه که ما میفهمیم بنی آدم اعضای یکدیگرن. هیچی، بنی آدم اعضای همه چیزای این دنیا اعضای یکدیگرن. و پس وقتی که حیوان رو، حالا فکر کنید میریم سر گیاه، جانداران، یک گیاهی وقتی که کسی شاخش رو میشکنه، دیدین آدم چقدر ناراحت میشه؟ به خاطر اینکه توی این هارد دیسک ما توش نوشته نباید گیاه رو ظلم بهش کرد، صدمه بهش زد، بلکه باید کاشتش. برای اینه که وقتی ما گیاه رو میکاریم شعف بهمون دست میده، وقتی به کسی خوبی میکنیم شعف بهمون دست میده، چون توی اون هارد دیسکمون فرمانی که به ما دادن که تو موقعی احساس خوشحالی بکن که همه با هم دیگه خوب هستیم. حتی کره زمین هم همینجور، اگر کسی یا آب کثیفی رو بریزه توی رودخونه بازم ما ناراحت میشیم، چون ما این کره زمین هم بخشی از ما هستش و اگر کسی میخواد اینو آلوده کنه ما طبیعتا اصلا کسی هم بهمون نگیر ناراحت میشیم. پس اگه آدم بفهمه که این هارد دیسک چیه و رعایتشو بکنه، هم برای خودش هم برای دیگران، اونو میگن هپینس. آخه آدم ها همه دنبال شادی هستن، میگن شادی چیه؟ من اگه خونه بزرگ داشته باشم شاد میشم، من اگه ماشین بزرگ داشته باشم شاد میشم. ولی رفتن دیدن آدمایی که وضع مالیشون از اونایی که فقیرن بهتره، آیا اونا شادتر هستن؟ دیدن نه، اگر اونا
یه نارضایتی در ضمیر ناخودآگاهشون دارن، یه تضادی در ضمیر ناخودآگاهشون دارن، اونا هم شاد نیستن. ولی دیدن که یه آدمی ممکنه خیلی ثروتمند نباشه ولی شکمش سیر باشه، اون چیزهای اولیه‌شو داشته باشه، خانواده‌اش گرم و مهربون باشن، اون محیطی که زندگی میکنه آدم‌ها با هم خوبن، درخت‌ها همه سرشار از شادابی هست، رودخونه‌ها همه تمیزن، دریا زیباست، همه چی درسته، یک آدم احساس هپینس کامل میکنه، احساس شادمانی کامل میکنه. پس اگه ما این راز رو بفهمیم نمیریم دنبال این که دوباره یه چیز زیادتر جمع کنیم تو زندگیمون، دوباره اونم بگیریم اینم بگیریم، باز نگاه میکنیم یه هفته خوشحالیم، ماشین آخرین مدل گرفتیم، یه هفته خوشحالیم، ولی دوباره به خاطر اینکه این ظاهریه اونجور خوشحال نمیشیم. ولی وقتی که یه کار باطنی انجام میدیم، یه کارهایی که به اون هارد دیسکمون، به اون پایه‌ای که در ذهن ما هستش با تولدمون به دنیا میایم داریم باهاش، اونا رو که انجام میدیم، هپینس، شادمانی که بر ما میمونه خیلی سالیدتره، خیلی جامدتره، میمونه توی وجود ما. وقتی خوبی به کسی میکنیم یا کسی به ما خوبی میکنه، این دنیا خبر خوب میشنویم. یه نفر مثلا تازه بیا، یه پسر جوونی که توی کامپیوتر بود برداشت سهام خودش مال فیسبوک، سهامش رو داد به کمک کنه و اینو هدیه کرد که کمک بشه به دیگران. و دیدید ما چقدر خوشحال میشیم. به من که نداد ولی من خوشحال میشم. چرا؟ چون که ساختمان وجودی من این بود که وقتی همه خوشحالن منم خوشحالم. برای اینکه وقتی که آدم، شما فکر کنید مثلا یک غذا خوشمزه من بخورم الان شکمم سیره ولی مثلا شما هم ندارین، همجور دارین میشینین نگاه میکنین، باز دوباره به خاطر اون برنامه ریزی اصلی که من باهاش به دنیا آمدم به من میگه موقعی من میتونم لذت ببرم از این دنیا که همسایم هم سیر باشه. دیدین آدم میگم وجدانش ناراحت میشه. به خاطر اینه که ما اگر این ببینیم که واقعا معنی هپینس یعنی چی. پس هپینس اینه که من جایی باشم که خودم به خودم ظلم نکنم، کسی هم به من ظلم نکنه، منم به کسی ظلم نکنم و اگه میتونم من به خودم اول خدمت کنم. اگه غذا خوبه من به خودم غذای خوب بدم. پس وقتی که من دارم به خودم غذای خوب میدم، دارم اون هارد دیسکم رو چیز میکنم، تأمینش میکنم، رازش میکنم. وقتی که من غذای چرب و چینی میخورم خیلی هم خوشمزه است ولی وجدانه از گلوم در میاره، یه بلای سرم میاد، بالاخره یه جوری آدم چیزشو پس میده، اون کار غلطشو. خب پس حالا که ما اینو فهمیدیم، هپینسمون اینه که تا میتونیم به خودمون اول از همه توجه بدیم، بهترین رو براش بخوایم. اگه من ورزش براش خوبه، من بهش ورزش رو بدم، بدهکار خود نمونم. اولین کسی که ما نباید بدهکارش بمونیم خودمون هستش و اونم اینه که ذهن خوب بهش بدیم، یعنی فکرهای خوب بکنیم. فکر بد که میاد به ذهنمون، یه فکر خوبی هم در مقابلش بیاریم به ذهنمون که این توازنش رو بهش بدیم. خب بعد صحبت‌هایی که میکنیم، اگر به کسی صدمه میزنه، نیش میزنه یا خود دیگران نمیفهمن ولی من میخوام یه نفر رو پدرشو در بیارم، زیرکی برم، میدونم براش بده، صندلی رو از زیر پاش بکشم، خب این اون هپینس رو از آدم ها میگیره، مریضی براشون میاره. پس اگه آدم واقعا، من این موضوع رو خیلی وقت پیش، بگم حدود 20 سال پیش توی یک کتاب یاد گرفتم. اون موقع که من یاد گرفتم جهت زندگی خودم رو که چجوری زندگی کنم، میخوام هپی باشم دیگه، یه راهی هم در پیش دارم این زندگیمو، از روی این فرمول جلو بردم. بعد الان که نگاه میکنم، مثلا آدم اول خوده این دایره هپینس، فکر کنید این یک دایره شادمانی ما هستش، اولین هستش خود ما هستیم که باید به خودمون مهربون باشیم. از نظر مهربونی اینه که غذاشو مرتب بهش بدیم، سالم بهش بدیم، به اندازه بهش بدیم، زیاد بهش ندیم. بعد فکرش درست کنیم، بهش سواد یاد بدیم، دائم بذاریم مغزش تمرین کنه، هی بهش
ببین آدم با خودش بچه خودش بشه. ما اگه بچه داشته باشیم دیدیم بهترین رو براش میخوایم، باید اول برای خودمون بخوایم که بچه ما رو فقط کپی کنه، نه اینکه من به بچه‌م بدم ولی به خودم ندم. پدر مادرها میگن برو درس بخون، برو درس رو، حال خودشون نمیکنن. درس خوندن هم نیست که حالا دیگه آدم بره دانشگاه و فوق لیسانس رو هر چیشم بگیره، دوباره بره 4 تا فوق لیسانس بگیره. تحقیق تو این دنیا انقدر زیاده، ابعاد مختلف قدر زیاد و لذت بخشه که آدم همیشه باید روی یه چیزی کنجکاو باشه و یه چیزی رو یاد بگیره. خب پس اول خودم، بعد نزدیکترین کس آدم که فرزندان آدم هستن. پس وقتی که آدم رابطه‌اش با فرزندانش خوب باشه، اونایی که میخوان وقتی که شب میخوابن یک احساس آرامش داشته باشن، اون شادمانی که هممون دنبالشیم داشته باشن، اگر این پوینت‌های رعایت کنن، میبینید که وقتی که چیزه همیشه شادن، چون که اینا رو انجام دادن، این لایه‌های شادمانی رو. من نمیگم آدم میلیونر نشه، میلیاردر نشه، خیلی خوبه، ولی که به پاکی باشه، به دزدی نباشه، مال کسی دیگر رو نبرده باشه، این ثروتش کمک کنه که دیگران شغل برای دیگران بشه، تشویق برای دیگران بشه. من اصلا مخالف ثروتمند شدن نیستم، به خاطر اینکه هر چقدر ما ثروتمندتر باشیم بیشتر میتونیم به دیگران کمک کنیم. مثل همون که فیسبوک رو درست کرده، حالا که پولدار شده قدرت داره که به دیگران کمک کنه، یا کسای دیگه هستن که تو این دنیا خیلی نمیخوان فقط جمع کنن برای خودشون. خب پس فرزندان آدم اگر رابطهشون با ما خوب باشه، ما خوشبخت میشیم. اما ببینید من خیلی جالبه که آدم از بچه خودش میتونه چیزی یاد بگیره. بچه ما نباید اون کاری رو که اون دوست داره براش بکنیم. ما نیومدیم اینجا که بچه‌مون بگه مامان دوستت دارم، بابا دوستت دارم. ما نیومدیم تو این دنیا. هدف پدر مادر این نیست که بگیم بچه‌م باید منو دوست داشته باشه. هدف من اینه که کار درست رو برای بچه‌م انجام بدم. اگر باید بچه‌مو بیدار کنم از خواب بگم برو مدرسه، من دوست نداره دیگه، ولی براش خوبه. پسر من خودش به من الان میگه اگر تو امروز صلاح میدونی که یه کاری رو انجام بدی ولی من خوشم نمیاد، مامان این کاری که صلاح میدونی بکن، به این خوش اومدن امروز من نگاه نکن، به خاطر اینکه تو اگه صلاح میدونی این برام خوبه. یه داستانی براتون میگم خیلی غمگین بود و من دلم میخواست که میتونستم یه پاسخی به اون داستان غمگین بدم که حالا الان فرصتیه که بگم. یه دختر خانمی بود میگفت من ازدواج کردم، مامان بابام خیلی مهربون و با احتیاط میومدن در میزدن و خیلی مؤدب این کنار میشستن و میرفتن. بعد مثلا بابام میومد نون تازه میخرید در میزد، میگفت نمیخوایم مزاحمتون بشیم، این نونو میداد دم در و میرفت. پدر مادر من خیلی آدمای مراعات منو میکردن. خب و یه روز من سرم شلوغ بود و اینا، بابام در زد و مامانم. من گفتم به شوهرم بابا سرم شلوغ، اینا چرا الان اومدن؟ بعدم اینا اومدن و طبق معمول خیلی کنار نشستن مؤدب و بعدم که زود رفتن. میگه بعد از یه مدت پدرش فوت کرد. میگه حالا که نگاه میکنم دختر خانومه وجدانش ناراحت بود که من چرا اون روز گفتم سرم شلوغه، چرا مامان بابام اومد من الان مثلا سرم شلوغه این اومد. خب نمی اومد، چرا من اینو گفتم بهش؟ من دختر خانوم نباید وجدانش ناراحت بشه. به نظر من پدر مادره باید وجدانو خراب کردن براش، چون زیادی مواظبن. نه تلفن نمی کنم به بچه‌م، مزاحم وقتش میشم. نه من این کارو نمی کنم، تلفن کنم احوال پسرم بپرسم، شاید کار داره. نه، بچه دوست نداره چون شما مزاحم داری میشی، کار داره. اما اگر صلاح میدونید که این بچه لازم داره حالشو بپرسین، باید این assertiveness، این قدرت رو از خودتون پدر مادریتون رو زندگی کنید. به نظر من اون دختر خانم که مامانش و باباش میومدن دم در نونو میدادن برای اینکه مزاحم دخترش، نونو میدی میای تو میگی دختر جون یه چایی هم به من بده، چاییت هم بخور و برو. خب درسته که میدونید چرا میخوان بده نشن پدر مادرها؟ برای اینکه بده نشن آسه میان پدر مادریشون زندگی نمیکنن. من باید بده بشم. یعنی البته میگم واقعا پسرم به من اینو یاد داد که به من گفت تو
هیچ وقت نگاه نکن من خوشم میاد که تو داری این کارو میکنی یا نمیاد. تو باید تو این خونه من که من زن دارم بچه دارم جای پای تو همه جا تو این خونه من باشه. ملاحظه منو که بکنی امروز ملاحظه آره من مثلا شلوغه چرا نمیره و اینا اشکالی نداره، ولی تو کاری که داری به من هدیه‌ای که به من میدی اینه که من میگم منو دوست داره، میام ببینم خونه چی، اینه چی، اونه چی، نگاه میکنم در یه حدی که فضولی نباشه. چون دو جور پدر مادر داریم، یکیشون خیلی فضولن دائم میگن اینو چرا اینجوری کرد، اونو چرا اونجوری کردی، حالا اینو اینجوری کن، با زن چرا این حرفو زدی، حالا اونجوری. یکی خیلی زیادی ان، یکی هم خیلی کمن. اون کما رو میخواستم بیشتر راجعش صحبت کنم. زیادی ها خود بچه، اتفاقا اونایی که پدر مادر خیلی زیادی فضولی میکنن بچه ها خیلی کمرو میشن، نمیتونن بگن، میگن نمیتونن حرف بزنن. بچه باید راحت بتونه حرفشو بزنه، پدر مادرم باید حرف خودشو بزنه و این چیزای خیلی کوچیک حساسه ولی it goes long way، خیلی خدمت بزرگی انجام میده که اونایی که خیلی ملاحظه کارن که بده نشن، عیبی نداره من بده بشم، اگه برای بچه‌م خوبه امروز منو دوست نداشته باشه ولی 20 سال دیگه که من تو این دنیا نیستم یادش میفته که این مادر من همیشه حضور داشت، همیشه اومد هی به من تلفن کرد حالت خوبه؟ چی کار میکنی؟ خب میگم همیشه حالمو پرسید، ولی نه اگه تلفن کنم مزاحم میشم. واقعا درست همش متاسفانه ملاحظه مال اونایی که میخوان خوبی باشن، گودی میگن باشن. من کسی نگه آدم بدیم، نه به خاطر اینکه بچه‌شون ناراحت نشه. اونی که بچه ناراحت نشه اون وقت منو دوست نداره. بچه ناراحت نشه. اون موقعی که بچه کوچیک بود بیدارش میکردن میگفتن پاشو، بچه ناراحت میشد ولی بیدارش میکردن میگفتی برو مدرسه. چطور اون موقع بیدارش میکردن میگفتی برو مدرسه، نمیگفتی بچه ناراحت نشه. میدونین در هر زمانی فرزندان ما یه نوع احتیاج دارن. یه موقع احتیاج دارن که از خواب بیدارشون کنیم بفرستیم مدرسه، یه موقع که بزرگتر میشن اون وقت پدر مادرای اشتباه دیگه که میکنن این که خیال میکنن بچه‌شون اگه 50 سالشه دیگه این به من احتیاج نداره. بچه تا روزی که پدر مادر زندن احتیاج توجه پدر مادر و محبت پدر مادر رو دارن که یه تلفن بکنی حال پسرتو بپرسی، حال دخترتو بپرسی، چی کار میکنی. برعکس توی کالچر ما پدر مادرها همه بالا نشستن، یه پشتی هم گذاشتن پشتشون، به من چرا تو تلفن نکردی؟ 2 روزه به من تلفن نکردی، 4 روزه به من. این رسم خیلی غلطه. چرا؟ چون که فرزندان در هر سنی هستن روش زندگی رو از پدر مادر باید یاد بگیرن. وقتی که پدر مادر یاد نمیده، فقط توقع داره به من بدید برام بکنید، بچه چی یاد میگیره از اون روش؟ باید پدر مادر تا اون موقعی که میتونن باید بکنن، تلفن کنن، احوال پرسی کنن. بچه صاحب داره، بچه احساس میکنه من صاحب دارم. شنیدین میگم مثلا نفر پدر مادر نداره، باید یه فرقی بین پدر مادر داشتن و نداشتن باشه. آدم وقتی نداره تکلیفش معلومه، پدر من فوت کرده، هیچ توقع هم ندارم، اشکالی هم نداره. ولی اون دختر خانمی که پدرش با ترس و لرز میومد زنگ میزد، نونو میداد و میرفت، این پدر کامل که نداشته، پدرش زندگی نمیکرده، نصف زندگی میکرده. وگرنه باید پدرشو بخواد زندگی کنه، باید یه ذره اعتماد به نفسش بیشتر باشه، این کارو بکن. چون این دختر خودش که حالا بچه دار میشه، آیا میخواد این دختر هم همین کارو بکنه؟ وقتی که دختر ازدواج کرد، بچهش ازدواج کرد، بچه هم همونجوری پدر مادر بترسن انگار چیزن. من خیلی تعجب میکنم خانواده‌های ایرانی چنان میترسن از زن شوهر وقتی ازدواج میکنن، اون ترسوهاشون. من اون چیزاشون نمیگم که زیادی دخالت میکنن، اونا نوع دیگه ای هستن. obviously این مشخصه که بالانس خیلی مهمه، ولی اونی که کم میکنه باید ترسشو بریزه، وگرنه پدر مادرشو داره زندگی نمیکنه، داره نصف پدر مادرشو زندگی میکنه. پدر مادر یعنی چی؟ یعنی representative مدل و سمبل قدرت، حمایت. مهم نیست که من یه پا ندارم، یه چشم ندارم، یه گوش ندارم، اصلا مهم نیست. چیزای جسمی من مهم نیست، اون چیزی که درونم میاد مهمه، که بچه بفهمه که مادر داره، پدر داره، حمایت داره. و ما
با ضعف نشون دادنامون بچه میگه این خیلی ضعیفه، این میترسه اون ناراحت بشه، اون میترسه این ناراحت. حالا بچه ها رو من دیدم، بچه ها هم که پدر مادرها خیلی دیکتاتور دارن، این بچه ها نمیتونن بگن مامان چرا این کار کردی، بابا چرا اون کار کردی. خب اونم سالم نیست. بچه چرا باید به ترس نگه مامان چرا این کار کردی؟ باید یه ذره با هم دیگه اشکال آدما این حریم، این احترام، لغتایی که میذارن بعضی وقتا این لغت‌ها خیلی چیزه دست و پاگیره، خیلی جدا میکنه پدر مادر و بچه. چون که این احترام باشه، چون که باید این احترام باشه، به خاطر احترامه براشون مهمتره تا نزدیک بودنشون. همونجور که داشتم میگفتم من فرزندان رابطهشون باید خیلی با هم دیگه خوب و نزدیک باشه. بعد فامیل باید رابطه با هم دیگه خوب باشه که آدم احساس هپینس کامل بکنه. بعد هموطن و همسایه، حالا ما چون در خارج هستیم میگیم هموطن و همسایه یعنی نزدیکترین. ما اگه رابطه ها اینجوری بعد با تمام آدمای دنیا نگیم این سیاه اون سفیده، رابطه تو قلبمون خوش باشه، مهربون باشه، بعد با حیوانات، بعد با گیاهان، بعد با کره زمین و بعد با یونیورس. دیدین وقتی که به ماه نگاه میکنیم چه شعفی بهمون دست میده، به آسمون نگاه میکنیم ستاره شعف، به خاطر اینکه ما یکی هستیم، به خاطر اینکه اون ساختمان سازنده ما همش یکی بودن رو داشته توش. پس اگر ما اینو نهایت کنیم، این میشه فرمول. کسی که همه اینا رو براش درسته، اون میگه من هپیم، دیگه احتیاج نیست بره چیزای ظاهر. من نمیگم، میگفتم چیزای بیرون خیلی ارزش داره برای آدم که خوب باشه، ولی هپینس نمیاره اگه اینا نباشه. اینا خیلی ثروت ندیده مهمتریه. اوکی؟ مرسی. خیلی ممنون که به صحبت من گوش کردید.